همین داده این سوه خیلی وقت بزن نه از خودش دارم میگیرم که داره خرید میکنه. نه اختیار داره. اونا دونی 100 تومنه پسر اسپرام نبر جنسشون خیلی
چراغم کارتخان که دارم داریم ها؟ پادار مردونه بدون کار. کارتخان داریم؟ کارتخان ندارم مثلا با گوشیتون اگه وصل زحمت بشه. برداری چاقو بردار که بیفت. حالا با گوشی من انتقال میداد. چاقو بردار. شما دارم نارنجی.
سال نرسه بیام کار دارم. حالا من برم از اون وقتی برم التماس رو میکنم.
Gerçekten